من کتابی خوندم مربوط به شهید ابراهیم محمدی. خب این خیلی کتاب جالبیه، خیلی جذابه. من این کتاب رو که خوندم تا مدتی بعد از آن که خونده بودم دلم نمی اومد از رو میز این کتاب رو بردارم بذارم مثلا تو کتابا. اون جاذبه شخصیتی که توی این معرفی شده به قدری این جاذبه داره این شخصیت که آدم رو مثل مغناطیس به خودش جذب میکنه، آدم رو میخکوب میکنه. سلام ابراهیم ای با مرا هادی، سلام گمنامی که شد به نام هادی. تو یاد من دادی تو دنیا کاری که بی خدا باشه بازیه. حالا که خاک شدی بلند شو که مادر رقیب ازت راضیه. وقتی بهت میگن علم داره کمیلی، پس رو وفای تو کسی حرفی نداره. هر جا کار خیری باشه عطر قدم ها تو میاره. دیگه هوا آفتابیا برفی نداره. شهید ابراهیم آدم رو به خودش جذب میکنه، از آن بگو تا بشنوه صدا تو یک جهان بگو، تا صف به صف رفیقامون بیان بگو. کران به بیکران بگو. رفیق دعا بکن یه روز نیاد که از خودم هم ناامید بشم. چه خوبه مثل تو به چشم حسرت صدیق رو سفید بشم. من آرزومه با ادامه مسیر تا آخرش شهید بشم. وقتی بهت میگن علم داره کمیلی، پس رو وفای تو کسی حرفی نداره. هر جا کار خیری باشه